به بچه تو چیکار کردی؟ لبه آب آورد نه آب زمین آب میمونم جوبار آب آورده من سیمشکم نه سوخته آب آورد نبته آب هم شده آب آورده زمین آب اون سودیم نو پرسیده چه با میبری به این جوبار من و جوبار من این زمین منه چه جوبار تو این جوبار منه این در طرف زمین منه انا آب فراوردم زمین آب مسادیم این زمین منه این چه خیلی خواهم هم خیلی آب میبرم هم خیلی آب میمونم از زمین من کی پرسیدی تو که همین آب بیارم من به همجه آب های کنم یا نکنم و زمین منه این من 25 سانتی متر زمین من در طرف تو برفته گه من خب کاره گشتیم با امروز نپرسیده آب های که میبری به این جوبار و زمین منه این زمین میفهمی گپی یا نمیفهمی چند مرتبه من سال دراز به تو جنگ کنم گردم برم زمین کور رسی که همین زمین منه این زمین تو نیست این زمین منه انا همین جوبار این طرف منه اون طرف این نیم همین جوبار این منه خیلی نیمش یعنی تو برادرو بس کنید از برای خدا نخواک بری آب جنگ باشد عیب است برادرو عیب در شأن شمای برادرو عیب است عمر سا کنید زندگی اتون نقض کنید و خونه دراتون نقض کنید بچم و فرزنده رو در راه خوب تربیت کنید دهقانی هاتون خوب کنید و انا از همه خواجگی دهقانی نوروز عبرت گرید نمیشه بچم همه آب تامین زندگی هاشون دهقانی هاشون همه کارهاشون با مراسا ای بس در شأن شما که ای جوبار من زمین من ای برادرو و این زمین نه از آن توی نه از آن تو هر دو نفری شما از آن زمینید ساخته از خاک آخر بدلی